و باز هم سلام دوستای گلم. توی این قسمت یه پلتفرم اوپن سورس باحال رو میخوام معرفی کنم به نام پکت بیس. این پلتفرم نوشته شده با زبان گو و از دیتابیس SQLite استفاده میکنه. توی داکیومنت رسمی توصیه شده این پلتفرم رو برای برنامه‌های متوسط و رو به پایین استفاده کنید. ولی طبق تجربه شخصی خودم و اگه میدونید اپتون اپ سنگینی از آب در میاد، حتما یک بار تحلیلتون رو با این پلتفرم پیاده کنید و بعد از نهایی کردن اندپوینت ها و تحلیلتون برید و با فریم ورک مورد نظر خودتون پیاده سازی رو شروع کنید. حتما میگید چرا اینقدر دوباره کاری؟ شاید باورتون نشه ولی میتونید بک‌اند یه اپ متوسط رو با کمترین دانش بک‌اند توی کمتر از 1 ساعت پیاده سازی اجرایی کنید. بریم سراغ داکیومنت. مهمترین نکته‌ای که باید بهش اشاره کنم و خود داکیومنت به صورت تذکر بهش اشاره کرده اینه که این پلتفرم هنوز به نقطه استیبلی نرسیده و بهتره که برای برنامه‌های مهم مثل برنامه‌های اداری، مالی، دولتی استفاده نشه. بعد از دانلود از این قسمت بسته به اون سیستم عاملتون شما میتونید با استفاده از دستور .packetbase-serve اونو اجرا کنید. دستور رو کپی میکنیم. بعد از اکسترکت کردن فایل داخل آدرس بار cmd رو تایپ میکنیم. دستور رو پیست میکنیم. نیاز به دایرکتوری نیست و اجرا. ایمیل و پسورد و تکرار پسوردتون رو وارد کنید و نیکست. زمانی که شما وارد داشبورد شدید یعنی این قسمت رو کاملا درست انجام دادید، پس برمیگردیم به داکیومنت. بعد از اون آدرس ها رو داریم. آدرس سوپر یوزر یا همون داشبورد ادمین رو داریم. آدرس URL API ها رو داریم و در نهایت هم گفته که پوشه دیتا رو داخل گیت ایگنور قرار بدید تا عکس ها، فایل ها و دیتابیس شما پوش نشن. بعد از اون میریم سراغ معرفی کالکشن ها. بیس کالکشن، ویو کالکشن، آس کالکشن. آس کالکشن به آبجکت های هویتی مانند یوزر گفته میشه و بیس کالکشن به انتیتی آبجکت ها گفته میشه مثل آبجکت های معمولی که توی برنامه قرار ذخیره و استفاده بشن. و ویو کالکشن به کالکشن های فقط خوندنی گفته میشه که از قبل داخل اونها یک کوئری تعریف کردیم که بعد از اجرای برنامه میتونیم از طریق اندپوینت فقط از اونها دیتا دریافت بکنیم. بریم داخل داشبورد و یه چند تای کالکشن و فیلد ها رو معرفی بکنیم. داخل پنل سمت چپ ما کالکشن، لاگ و ستینگ رو داریم که در ادامه کامل درباره‌اش توضیح میدم. توی این قسمت ما کالکشن ها رو به 2 دسته به صورت پیش‌فرض تقسیم کردیم. کالکشن هایی که کاربر تعریف میکنه و کالکشن هایی که از قبل توسط سیستم تعریف شده مانند کاربران ادمین یا OTP یا هر چیز دیگه. از این قسمت میتونیم جدول مورد نظرمون رو انتخاب کنیم و با زدن دکمه edit collection تنظیمات اون کالکشن رو تغییر بدیم. بعد از اون دکمه نیو کالکشن رو داریم. اول از همه باید اسم اون کالکشن رو انتخاب کنیم، به عنوان مثال همون پستی که خودش در نظر گرفته. بعد از اون تایپ رو باید مشخص کنیم که بیس کالکشن، ویو کالکشن و آس کالکشن. اگه آس کالکشن رو انتخاب کنید به صورت پیش‌فرض یه سری فیلد رو براتون اضافه می‌کنه چون جدول هویتی شده. ولی ما بیس کالکشن رو در نظر داریم، پس می‌ذاریم روی بیس. از این قسمت می‌تونیم فیلدهای جدید رو اضافه کنیم. فیلدهای مهم شامل بولیان، نامبر، تکست، سلکت، فایل و ریلیشن و دیت تایم و آتو دیتا. که اول از همه با تکست شروع می‌کنیم. تکست به عنوان مثال نه. چیزی که خیلی جالب بود برام وقتی وارد تنظیمات تکست میشیم مین لفت، مکس لنت، والیدیشن پترن، آتو جنریتد پترن و نان امپیتی و هاید رو برامون در نظر گرفتن که مکسومین که مشخص از اسمش. والیدیشن پترن رو شما میتونید با استفاده از رجکس والیدیشن پترن براش تعریف کنید که موقع ثبت یا آپدیت براتون اون والیدیشن انجام بشه. آتو جنریت که مشخصه در صورتی که اون فیلد رو کاربر خالی بفرسته براتون آتو جنریت پر میشه. و نان امپتی که مشخص میکنه این فیلد باید ریکوایرد باشه. هاید مشخص میکنه زمانی که پاسخ برای کاربر ارسال میشه این فیلد برای کاربر ارسال بشه یا خیر.
و در نهایت پرزنتبل رو داریم که این فیلد برای ریلیشن زدن به صورت پیش‌فرض انتخاب و در نظر گرفته بشه یا خیر. فیلد بعدی که مهمه نامبر که داخل تنظیماتش مین و مکس رو داریم. فیلد بعدی دیت تایم هستش که دقیقاً دوباره مین و مکس رو داریم. فیلد بعدی فایل رو داریم که میتونید به صورت سینگل یا مولتیپل تعریف کنید که شامل یک فایل یا آرایه‌ای از فایل ها باشه. داخل تنظیماتش آلوئت تایپ رو داریم که صریحا مشخص میکنه که این فایل باید از چه تایپی باشه. برای گزینه بعدی تام سایز رو داریم، مشخص کننده سایز عکس، و مکس فایل سایز. به عنوان پراپرتی بعدی پروتکتد رو داریم. زمانی که شما یک فایل رو به صورت پروتکتد تعریف میکنید، شما مشخص میکنید که کاربر نیاز به اون فایل داشت، باید حتما درخواستی سمت سرور بفرسته و بابت اون فایل یه توکن دریافت بکنه که اون توکن یک تاریخ انقضا داره و بعد از اون تاریخ اون توکن غیر قابل استفاده است. و اما فیلد بعدی که مهمه آتودیت هستش. آتودیت رو میتونید برای آدیو لاگ اون رکورد استفاده کنید، زمان کرییت، آپدیت و یا کرییت و آپدیت. و در نهایت ایندکس ها رو داریم که میتونید یک فیلدی از این کالکشن رو به صورت ایندکس یا حتی یونیک ایندکس تعریف کنید. به عنوان مثال ما اینجا میخوایم نیم رو به صورت یونیک ایندکس تعریف کنیم، ست از ایندکس. و در نهایت کرییت. برای قسمت بعدی ما لاگ ها رو داریم که میشه گفت یکی از منظم ترین و خفن ترین قسمت های این برنامه است که هیچ کدوم از درخواست‌ها و حتی فعالیت‌های سیستمی از دستش در نمیره و شما میتونید از این قسمت براش مشخص کنید تا چه روزی براتون لاگ ذخیره کنه و توی قسمت بعدی شما میتونید مشخص کنید از چه لولی به بالا برای شما لاگ ها ذخیره بشه و بقیه ایگنور بشه. و قسمت بعدی ستینگ. اول از همه تنظیمات برنامه رو مثل نام برنامه و URL و پورتش رو داریم. برای دومین قسمت IP پروکسی هدر رو داریم برای دیتیک کردن کاربرا. توی قسمت بعدی ریکوست ریت لیمیتینگ رو داریم که مبحث خیلی مهمیه و به راحتی شما میتونید اینجا هندلش بکنید. توی قسمت بعدی بچ API و در نهایت هاید کردن edit و create کالکشن ها رو داریم. توی قسمت بعدی میل ستینگ برای کانفیگ کردن نام و آدرس فرستنده و در نهایت اگر از SMTP سرور استفاده میکنید به راحتی میتونید از این قسمت کانفیگش کنید. برای قسمت بعدی فایل استوریج رو داریم که به صورت پیش‌فرض داره روی لوکال ماشین شما توی فولدر دیتا ذخیره میشه و در صورتی که از سن استوریج استفاده میکنید به راحتی از این قسمت میتونید کانفیگش کنید. برای قسمت بعد بکاپ و در نهایت کورن جابز ها رو داریم که متاسفانه فقط به صورت برنامه نویسی میتونید با زبان گو یا جاوا اسکریپت که در ادامه توضیح میدم اضافه کنید. بریم سراغ داکیومنت و API رول ها رو توضیح بدم. این نکته رو اضافه کنم، ما به دلیلی که میخوایم حجم ویدیو بیش از حد نشه مجبوریم خیلی از قسمت ها رو ایگنور کنیم و به خودتون بسپاریم تا بعداً مطالعه کنیم. و اما API رول ها همونجور که اشاره کرده 5 تا API رول به ازای هر کالکشن وجود داره: list, get by ID, create, update و delete. پایین‌تر توضیح داده. به عنوان مثال لیست شما میتونید یه رولی تعریف کنید و دیتایی که قرار سمت کاربر بره بر اساس اون رول فیلتر بشه و سمت کاربر فرستاده بشه. بریم یه نمونه کپی کنیم. به عنوان مثال request.ask.id مخالف empty باشه. The current authenticated model. کپی و بریم سراغ کالکشن ها تا بیشتر توضیح بدم. تو این قسمت کالکشن پست و ویرایش. به ازای هر کالکشن 5 تا رول دارید که به صورت پیش‌فرض فقط روی سوپر یوزر ست شده. یعنی فقط سوپر یوزره که اجازه درخواست get by ID, list, create, update و delete رو داره. زمانی که روش کلیک میکنیم برامون باز میشه. اگه این قسمت رو کامل خالی بذاریم یعنی اجازه دسترسی لیست رو به هر کسی بدون احراز هویت رو دادیم.
ولی اگر request.ask.id رو مخالف empty بذاری، یعنی هر کسی که احراز هویت کرده و دارای توکنه میتونه به این لیست درخواست بده. و به عنوان پارامتر بعدی میتونیم بهش استاتوس اکتیو رو هم اضافه کنیم. و در نهایت اپرند های بعدی رو داریم. برای قسمت بعدی انواع ماکروها رو داریم: now, second, minutes, hour و الاخر. بریم سراغ قسمت بعدی، authentication. از این قسمت ما authenticate with password و user impression رو توضیح میدیم و بقیه رو به خودتون محول میکنم تا داکیومنت رو مطالعه کنید. و اما authenticate with password، خوشبختانه باید بگم که SDK پکت بیس ساخته شده و شما میتونید با ایمپورت کردنش از فانکشن های آمادش استفاده کنید، ولی به هر حالتی اگر دوست نداشتید از این پکیج استفاده کنید میتونید به صورت endpoint که به صورت جداگانه داخل هر کدوم از کالکشن ها تعبیه شده استفاده کنید. بریم یک کاربر تعریف کنیم و لاگین ویت پسورد بزنیم. new record uwer@gmail.com. پسورد رو از آتو جنریت خودش استفاده میکنم. کاربر رو به صورت وریفای تعریف میکنم. نیمش رو علی، آواتار هم لازم نداره. create ردیف برامون ساخته شد و ما میتونیم از این API استفاده کنیم. authenticate with password رو کپی میکنم و آیدنتیتی و پسورد رو به صورت بادی باید براش بفرستیم. وارد پستمن میشیم، روت رو جایگذاری میکنم، بادی رو به صورت راو جیسون بادی رو بهش پاس میدم. در نهایت متد رو روی پست قرار میدیم و سند. فکر کنم پسورد رو اشتباه گذاشتیم و این و دوباره ارسال. یه قسمت توکن ازش دریافت میکنیم، توکن رو کپی میکنم و یه درخواست دیگه برای دریافت پست هامون میسازم. بریم وارد کالکشن پست بشیم. new record ID رو empty میذاریم، name test field number رو 5421 و date رو 1 مارس و create. بریم سراغ API و کپی کردن لیست. از این قسمت کپی میکنیم و وارد پستمن میشیم. روت رو جایگذاری میکنم، اتوریزیشن رو هم به همین ترتیب از توکنی که کپی کردم جایگذاری میکنم و ارسال. به صورت پیجینیشن و آرایی از آیتم ها رو برام برگردیم به داکیومنت تا من لاگین با پکیج رو هم توضیح بدم. با استفاده از پکیج اول باید مشخص کنید شما کاربرتون از چه آس کالکشنی هست. به عنوان مثال یوزر، بعد از اون متد آس ویت پسورد و اول از همه نام کاربری و پسورد رو وارد میکنید و در نهایت چون کانکشن ما و سرور سیشن لس هست از متد کلیر استفاده میکنید و آثنتیکیشن و توکن سمت شما پاک بشه همه چیز تمومه. برای قسمت بعد یوزر ایمپرسیشن رو داریم. اصطلاحاً جعل هویت کاربر از این قراره که کاربر ادمین زمانی که با یوزر پس خودش لاگین کرد میتونه آیدی کاربر معمولی رو بده و توکن اون کاربر رو دریافت بکنه و از اون به بعد با توکن کاربر توی سامانه فعالیت بکنه. به عنوان یه بکدور استفاده میشه و برای موارد خاص کاربرد داره. بریم سراغ قسمت بعد، فایل آپلود اند هندلینگ. اول از همه توی این قسمت گفته باید یه فیلد فایل حتما داشته باشید. اوکی. توی قسمت بعدی گفته کانتنت تایپتون رو روی مالتی پارت فرم دیتا قرار بدید برای ارسال. به صورت یه نکته
گفته که در نهایت زمانی که فایل ذخیره میشه شامل 2 تکه است. تکه اول اورجینال فایل نیم و تکه دوم یه تکه رندومه که به صورت نرمال 10 تا کاراکتر میشه. به 2 خاطر. خاطر اول به 2 خاطر. مورد اول این که غیر قابل حدس باشه برای جلوگیری از هک و دانلود فایل های بقیه، و مورد دوم یونیک بودن نام فایل ها. و اما آپلود فایل، از داخل پکیج به 2 روش میتونید فایلتون رو آپلود کنید. روش اول اینه که به صورت یک جیسون تمام کانتنت شامل تایتل و غیره رو میفرستید و در نهایت فایلتون رو به صورت یک نیو فایل، کانتنت اول و نام فایل، کانتنت دوم و نام فایل دوم به صورت یک آرایه برای سرور ارسال میکنید. توی روش دوم یک فایل اینپوت در نظر میگیرید. ممکنه انتا فایل از کاربر دریافت بکنید، یک فرم دیتا ایجاد میکنید و به صورت تک به تک فرم میزنید و فایل هایی که از کاربر دریافت کردید رو به فرم دیتاتون اپند و سمت سرور ارسال میکنید. توی قسمت بعد حذف فایل رو داریم که به 2 صورت انجام میشه. قسمت اول یک آرای خالی برای حذف کردن تمام رکوردها سمت سرور میفرستید و اون رکورد رو آپدیت میکنید. برای روش دوم از چند تا فایلی که موجوده اون تعدادی که لازم دارید حذف میکنید و بقیه رو به سمت سرور میفرستید و اون رکورد رو آپدیت میکنید. و در نهایت برای استفاده از اون فایل اول از همه آدرس سرور، API فایل و نام اون کالکشنی که رکورد داخلش قرار داره و رکورد آیدی و در نهایت فایل نیم. اگه لازم داشتید که فایل رو در سایز مشخصی براتون برگردونه میتونید از کلمه تمپ استفاده کنید و سایز رو به صورت وید و هایت بهش بدید. بریم سراغ گزینه بعد یعنی protected files. همونطور که قبلا اشاره کردم شما اگه فیلدی رو به صورت protected تعریف کنید حتما باید کاربر اول از همه توکن اون فایل رو دریافت بکنه. توکن شامل یه تاریخ برای انقضاست و تا زمانی که اون توکن ولید باشه میتونه از اون توکن برای دریافت فایل استفاده بکنه. و در نهایت استوریج آپشن رو داریم برای استفاده از سن استوریج. بریم سراغ گزینه بعد یعنی توسعه پاکت بیس، همونجوری که شما لازم دارید. برای توسعه این پلتفرم خود داکیومنت شدیداً توصیه کرده که از زبان گو استفاده کنید، چرا که این پلتفرم اوپن سورسه و میتونید سورسش رو از گیت هاب دریافت کنید و بسته به اون نیازتون تغییراتتون رو اعمال کنید. و در صورتی که زبان گو رو بلد نبودید با یک کم کاهش پرفورمنس شما میتونید از جاوا اسکریپت هم استفاده کنید و کاستوم روت یا یه سری هوک یا کنسول کامند رو بهش اضافه کنید. بریم به عنوان مثال بریم یه روت جدید بهش اضافه کنیم و ازش خروجی بگیریم. این تکه کد رو کپی میکنم و همونجور که خودش گفته اسم فولدر رو کپی میکنم، کنترل شیفت ام پی بی هوکس و یه فایل جدید به نام main pb.js میسازیم. روت جدید رو داخلش قرار میدم، ذخیره، فایل دیتکت شد و پلیز ریستارت the app manual. یک بار دیگه برنامه رو اجرا میکنم و وارد پستمن میشیم. روت رو جایگذاری میکنم و ارسال hello world. و در نهایت خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید و امیدوارم این ویدیو حتما براتون کاربردی بوده باشه. توی کامنت ها و نظرات منتظر سوالاتتون هستم. See you around.